سلام علاقمندان عزیز، تشکر از علاقمندی شما به خاطر دیدن ویدیو آموزشی امروز. لطفا چینل ما را سابسکرایب کنین، با دوستا، فامیل، همکارا شیر کنین تا اونام از ویدیو آموزشی ما مستفید شوند. خب امروز در درس امروز براتون میخوایم که سل رسترکشنز و ورکبوک سکیوریتی را تدریس کنیم که چطور میتونیم مثلا اگر بالای ای 4 سل یا ای 4 سل بخوایم که رسترکشن وضع کنیم که کسی نتونه که ادیت کنه. اگر بخواه ادیت کنه باید یک پاسورد وارد کنه یا با پاسورد شما لاکش میکنین که تا کسی نتونه که برش دسترسی داشته باشه یا ادیتینگ دیش انجام بده. و دومی که چطور همین اکسل فایل ما را پاسورد بدیم وقتی که باز میکنیم میشه از ما پاسورد بخواه. و دیگه چطور میتونیم که تمام امی ورکشیت ما را دمی که کار میکنیم تمامش قفل کنیم تا بدون خود ما دیگه کسی اجازه نداشته باشه که دیش ادیتینگ یا کدام تغییرات بیاره. خب شروع میکنیم. اول میخوایم که سل رسترک کنیم. یک سل مشخصه میخوایم که رسترک کنیم یا قفل کنیم تا کسی نتونه که ادیتینگ انجام بده. یک اکسپنس ریپورت ساده تهیه کردیم، آماده کردیم تا بتونیم بالای ازی کار کنیم و امی درس امروز خود بالای امی ورکشیت که آماده کردیم تطبیق کنیم. خب اول ما چی میخوایم بکنیم؟ اول میخوایم که مثلا یک ریپورت مصارف به می شکل تهیه کردیم. حالا میخوایم که اینی بخشش که اکسپنس کود است میخوایم که این را قفل کنیم تا با هر کسی دیگه که فایل شیر کنیم اونا نتونن دمی بخش تغییرات بیارن، دیگه بخش ها اگه بیارن اما دی بخش آورده نتونن. خب حالا چی کار میکنیم؟ قدم اول چی است؟ قدم اولی است که از این گوشه میرین تمام این ورکشیت سلکت میکنین از این گوشه یا کنترل ای را میزنین، کنترل ای را پرس میکنین تمام شیت سلکت میشه. حالا رایت کلیک میکنین در یکی از جای ازی فرمت سل انتخاب میکنین، فرمت سل که انتخاب کردین حالا همو آپشن فرمت سل بر ما میه. حالا در بخش پروتکشن میرین، تاب پروتکشن اینجا که لاکت گفته ای لاکت چک مارک می باشه ای را انچک کنین اوکی کنین. حالی را انچک کردیم اوکی کردیم. حالا میم دمی اکسپنس کود امی بخش که میخوایم که رسترک شوه یا قفل شوه ای را انتخاب میکنیم، تنهایی میره رایت کلیک میکنیم فرمت سل میگیم، فرمت سل باز بر ما آپشنش آمد بخش پروتکشن. حالا میم حالا تنها می بخش چی میکنیم؟ لاک چک مارک لاک کلیک میکنیم اوکی میگیم. حالا اوکی گفتیم. حالا خب میتونیم که دی بخش تغییرات بریم، اما بعد از این میریم در آپشن ریویو. اینجا یک مینو داریم به نام پروتکت شیت کلیک میکنیم. یک باکس بر ما میه اینجا نوشته میکنیم که هم پاسورد که خواسته باشیم 1 2 3 فرض کنین. ای دو گزینه باید چک مارک باشه. 1 2 3 نوشته کردیم اوکی میگیم. باز 1 2 3 هم پاسورد اولی رو تایپ میکنیم اوکی میگیم. حالا ببینین حالا ما در این بخش تغییرات آورده میتونم، ولی این بخش که انتخاب کردیم ببینین وقتی که بخوایم ادیتینگ کنم بر ما میگه که ای سلا قفل است با پاسورد یا the cells are charged trying to change protected sheet میگه پروتکت است، نمیتونی تغییرات بری. ببینین هر کاری که ما بخوایم نمیتونم سرش کلیک میکنم، اجازه نمیده، ولی پالیش که کلیک میکنم میتونم تغییرات برم. حالا پس این انلاک میکنیم. ای بود سل چطور لاک میکنیم. حالا پس در انلاک کردن پس دمی تاب ریویو پس دمی ان پروتکت شیت میگیم، همینجا پاسورد 1 2 3 داده بودیم اوکی میگیم. حالا پس بر ما اجازه میده که دیش تغییرات بریم. ببینین من تغییرات میرم. ای بود که سل چطور لاک میکنیم. حالا میخوایم که تمام سلا لاک شوه، یعنی دمی ورکشیت چیزی که هست تمامش لاک شوه، هیچ کس تغییرات آورده نتونه.
حالا چی کار میکنیم؟ باز سلکت میکنیم از این گوشه تمامشه، از این بغل سلکت میکنیم، سلکت آل یا کنترل را میزنیم، باز رایت کلیک میکنیم، در فرمت سلز میریم، فرمت سلز بخش پروتکشن میریم، امی لاک تا آل چک مارک میکنیم. یادتان باشه در قبلی ایره انچک کرده بودیم بالای تمامش. آل لاک تا چک مارک میکنیم، اوکی میگیم. آل میریم در بخش ریویو، باز در بخش پروتکشن شیت میریم، ای دو گزینه باید چک مارک باشه. حالا 1 2 3 پسورد میتونم، 1 2 3 اوکی. حالا ببینید در هیچ یکی از در هیچ جای از ورکشیت در هیچ سل من نمیتونم که تغییرات بدم، تا در سلای خالی در هیچ جای من نمیتونم تغییرات بدم. مکمل امی ورکشیت قفل شد یا رسترکت شد یا پروتکت شد. خب حالا پس ایره چی میکنیم؟ پس ایره انلاک میکنیم. پس در ریویو ان پروتکت شد 1 2 3 پسورد بود، اوکی. خب بخش دوم بود که تمام ورکشیت پروتکت کردیم، پس ان پروتکتش کردیم. حالا چی کار میکنیم؟ حالا میخوایم که امی ورک بوک یا امی اکسل فایل که بالاش کار میکنیم تمام از ایره بخوایم با پسورد لاک کنیم، وقت کلوز کنیم پس اوپن کنیم از ما پسورد بخواه. حالا چی کار میکنیم؟ حالا فرض کنیم که شیت تکمیل شد، کارتون تکمیل شد. حالا میایم در گزینه فایل کلیک میکنیم، اینجا میایم سیو از انتخاب میکنیم، اینجا مثلا من دسکتاپ انتخاب میکنم، دسکتاپ انتخاب کردم، میایم در یک جای ایره به نام تست سیو از میکنم. اینجا یک گزینه است، یک آپشن است به نام تولز کلیک میکنین. اینجا یک آپشن دیگه است به نام جنرال آپشنز کلیک میکنین. در اینجا 1 2 3 پسورد انتر، 1 2 3 انتر، هر دو پسورد باید است یکی باشه. حالا سیو میگم، سیو. حالا سیو شد. ببینین من این فایل یک بار کلوز میکنم، پس اوپن میکنم، از من پسورد میخواه. در جایی که سیو کرده بودیم داکیومنتس میریم، همینجا به نام تست سیو کرده بودمش. حالا تست اوپن میشه، ببینین همین فایل که سیو از کرده بودم با پسورد، اینجا پسورد میخواه، اینه 1 2 3 میتونم برش، اوکی میگم. حالا شیت ما باز شد. اگه بخوایم این پسورد پس حذف کنم که دیگه در اوپن کردن پسورد نخواه، باز در فایل میرم، همین فایل یک بار واز میکنم، در سیو از میرم، همون داکیومنت پس انتخاب میکنم، همون فایل که با پسورد سیو کرده بودم به نام تست اینجا بالاش کلیک میکنم. وقتی که از ما سیو میخواه کلیک کردم، باز در تولز میایم، جنرال آپشنز میایم، پس همون کار ریورس میکنم. اینجا خانه جبه پسورد خالی میکنم، سیو میگم، از پیش کانفرمیشن میخواه، یس میگم. حالا دیگه پس که اگر کلوز کنیم، پس اوپن کنیم، پسورد نمیخواه از پیش ما. ببین دیدین پسورد نمیخواه. خب 3 چیز امروز براتون تدریس کردیم. یکی سل چطور لاک میکنین، یکی تمام همی ورکشیت چطور سلایش لاک میکنین، یکی اکسل فایلتان چطور با پسورد لاک میکنین و رسترکت میکنین با پسورد. تشکر بسیار زیاد. این بود درس امروز. چنل ما رو سابسکرایب کنین، با همگی که میشناسین، کسایی که میشناسین شیر کنین. انشالله ویدیوهای بیشتر زیر کار هسته. وقتان بخیر. امیدوار هستم که یک چیز آموخته باشین.